این فطیر شیرمال که با آرد کامل درست شده هم سالمه، هم بافتش اونقدر نرم و خوشمزه است که شاید دیگه سراغ آرد سفید نرید. برای درست کردن این نون خوشمزه 3 کیلو آرد کامل، 1 کیلو آرد سفید، سیاه‌دونه و تخم شوید به اندازه دلخواه، وانیل 1 قاشق غذاخوری، نمک 2 قاشق غذاخوری، خمیرمایه 2 قاشق. وقتی هوا سرده 4 قاشق اضافه کنید. بیکینگ پودر 1 قاشق غذاخوری، شکر نیم کیلو، روغن 400 گرم، شیر 2.5 تا 3 کیلو نیاز داریم. همه مواد رو مخلوط میکنیم و خوب ورز میدیم. شیر رو کم کم به آرد اضافه میکنیم و اگه شیر کم شد میتونین از آب ولرم هم استفاده کنیم. روی خمیر رو بپوشونید و اون رو در جای گرمی قرار بدید تا ور بیاد. خمیر ور اومده رو به چونه های برابر تقسیم میکنیم و روی اون رو به مدت 10 دقیقه بپوشونید. فر یا تنور رو گرم کنید، چونه ها رو با وردنه باز کنید و سطح اون رو چنگال بزنید. برای اینکه فطیر سطحش براق‌تر بشه میتونید کمی روغن سطح اون بمالید و یا اینکه از ترکیب شیر و تخم مرغ استفاده کنید. آرد کامل به خاطر اینکه توش سبوس و جوانه گندم و فیبر داره و همچنین ویتامین ها و مواد معدنی بیشتر نسبت به آرد سفید بسیار برای بدن مفیدتره. مصرف نان تهیه شده با آرد کامل میتونه احساس سیری بیشتری برای ما ایجاد کنه و عملکرد بهتری هم برای دستگاه گوارش داره. اگه شما این فطیرهای خوشمزه رو درست کردید حتما تجربتون رو با ما در قسمت نظرات به اشتراک بذارید. برای دیدن دستورهای سنتی و خانگی بیشتر کانال ما رو سابسکرایب کنید.